باهوش اما بی پول. در یک شهر کوچک 2 مرد زندگی می کردند. اولی متین بود، فوق‌العاده باهوش. همه می گفتند آینده مال اوست. اما هیچ هدف مشخصی نداشت و هر روز مسیرش تغییر می کرد. دومی کریم بود. زیاد باهوش نبود. اما یک هدف قاطع داشت. او آزادی مالی می خواست. پلنش ساده بود، حتی خنده‌دار. یاد بگیر، پسنداز کن، سرمایه گذاری کن، تکرار. 10 سال بعد مرد باهوش برای مرد معمولی کار میکرد. هدف قاطع داشتن به تو مسیر روشن میدهد. خستگی را بی‌معنا میکند و حتی از آدمهای باهوشتر جلو میاندازد. و آنجا حقیقت روشن شد. زندگی را باهوشترین ها نمیبرند. قاطع ترین ها میبرند.